ای ساربان آهسته ران، کآرام جانم می رود. آن دل که با خود داشتم با دلستانم می رود. من مانده ام مهجور از او، درمانده و رنجور از او. گویی که نیشی دور از او در استخوانم می رود. در رفتن جان از بدن گویند هر نوعی سخن. من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم می رود. با آن همه بیداد او وان عهد بی بنیاد او، در سینه دارم یاد او. یا بر